سلام، مینا اصلانی هستم، انیماتور استاپ موشن و سازنده پاپت، دکور و وسایل صحنه. تصمیم گرفتم هر چیزی در مورد استاپ موشن میدونم رو اینجا توی یوتیوب بهتون آموزش بدم. اگر انیماتور باشید یا با انیمیشن سر و کار داشته باشید، حتما در مورد قوانین 12 گانه انیمیشن شنیدید. این قوانین اولین بار توسط 2 تا از انیماتورهای دیزنی به نام فرانک توماس و اولی جانستون توی کتابشون به نام The Illusion of Life ابداع شد. اما اگر بخوایم با جزئیات بیشتری قوانین انیمیشن رو بررسی کنیم، باید بدونیم که بیشتر از 12 تا. بریم که به صورت تئوری قوانین انیمیشن رو با هم یاد بگیریم. آرک، منحنی یا حرکات قوسدار. باید بدونید که همه حرکات توی انیمیشن باید به صورت قوسدار باشن. توی راه رفتن هم وقتی کاراکتر بالا و پایین میره، اون خطی که از توی سرش توی بالا و پایین رفتن به وجود میاد یه حرکت قوسداریه. یعنی همه حرکت‌های ما دارای یه آرک و یه قوسی هستن. خوبه که بدونید این حرکت قوسدار فقط توی محور X ها نیست. ما باید اون رو توی محور Y و حتی توی محور Z هم رعایت کنیم. حالا این چجوریه؟ مثلا اگر من بخوام سرمو از پشتم برگردونم به جلو، این میشه محور Z و این برگشتن سر هم یه قوسی داره و صاف و بدون قوس هیچ وقت اتفاق نمیفته. طراحی قوی بسیار مهمه. بدنه کاراکتر ما از حجم‌هایی مثل مکعب و استوانه تشکیل میشه و برای طراحی کاراکترمون باید بدونیم یک سری تناسبات هست که باید اونها رو رعایت کنیم. گرچه میتونیم اون نسبت‌ها رو کمی عوض کنیم، ولی باید بر مبنای یک قانون و اصولی باشه. و ما برای کاراکترمون باید کاراکتر شیت طراحی کنیم. کاراکتر شیت طرحیه که کاراکترمون رو از روبرو، سرخ، نیمرخ و از پشت نشون میده. توی کاراکتر شیت اندازه اجزای بدن نسبت به همدیگه مشخص میشه. همینطور قد اونها و حجم اونها. ما باید توی تمام زوایا این رو ثابت نگه داریم. و برای استاپ موشن هم و برای ساخت کاراکتر استاپ موشن هم کاراکتر شیت استفاده میشه و حتما باید استفاده بشه، چون ما بر اساس کاراکتر شیت اون اندازه ها و حجم رو در میاریم و کاراکترمون رو میسازیم. زمانبندی و فاصله گذاری. این یکی از مهمترین قوانین انیمیشنه که ما باید خیلی خوب یادش بگیریم. زمانبندی چیه؟ شما تصور کنید که میخواید کاراکترتون رو از روی صندلی که نشسته به حالت ایستاده درش بیارید. چه تایمی برای این حرکت لازمه؟ 1 ثانیه، 2 ثانیه، 3 ثانیه یا حتی 5 ثانیه. اینکه شما چه زمانی رو انتخاب میکنید برای بلند شدن کاراکترتون از روی صندلی، کاراکترتون رو توصیف میکنه. خب اگر من توی 1 ثانیه این رو زمان بندی کنم، یعنی اون اکتی که قراره از روی صندلی پاشه به ایسته، به این فاصله زمانی اون اکتی که داره انجام میده میگن زمان بندی. خب حالا من اگر این رو 5 ثانیه در نظر بگیرم یا 1 ثانیه در نظر بگیرم، این نشون میده که کاراکتر من چه نوع کاراکتریه، یعنی کاراکتر من رو توصیف میکنه. اگه کاراکترم توی 1 ثانیه از روی صندلی پاشه و این خیلی سریع یعنی داره بلند میشه، میتونه بگه کاراکتر من مثلا یه رباته، یا شاید اینجوری تعریف کنه که کاراکتر من یه بچه شیطونه که خیلی سریع از روی صندلی بلند میشه، با یه جامپی پا میشه که توی 1 ثانیه بلند میشه. ولی اگر زمان بندی من مثلا توی 5 ثانیه باشه و من کاراکترم رو نشون بدم که 5 ثانیه زمان میبره که این از روی صندلی پاشه، توی توصیف کاراکترم میتونه اینجوری باشه که کاراکتر من یه آدم سال خورده است که به سختی از روی صندلی بلند میشه، یا شاید کاراکتر من کمردرد داره که به سختی از روی صندلی بلند میشه، یعنی اینقدر زمان میبره بلند شدنش، یا شاید کاراکتر من بارداره و بلند شدنش 5 ثانیه زمان میبره. خب پس این زمان بندی از این لحاظ مهمه که کاراکتر من رو توصیف میکنه. حالا غیر از این که ما باید اینو رعایت کنیم، اینم مهمه که
توصیف کاراکترمون رو نشون میده. و حالا فاصله گذاری چیه؟ فاصله گذاری بین این زمان بندی انجام میشه. اینکه فریم بای فریم اون حرکات قراره چطور انجام بشه. شما یه خطی رو از اینجا تا اینجا در نظر بگیرید که این قراره فاصله گذاری اکت حرکتمون توی 1 ثانیه باشه. خب اگر من همه کلیدها رو، همه فریم ها رو به یک اندازه در نظر بگیرم، کاراکتر من با یه حرکت یکسانی مثلا بلند میشه از روی صندلی. خب این میتونه مثلا یک نوع فاصله گذاری باشه که تمام فواصل انیمیت های من از این فریم تا فریم بعدی به یک میزان باشه. خب حالا ما توی این فاصله گذاری میتونیم ایزی ایز اوت یا اسلو این اسلو اوت رو توضیح بدیم. میشه گفت رفتن به آهستگی، از آهستگی مثلا در آمدن، میشه اینجوری به فارسی معنیش کرد. حالا ایز این چیه؟ ایز اوت چیه؟ شما این فاصله گذاری رو در نظر بگیرید که یکسان بود. حالا ما میخوایم اوایل اون زمان حرکت این فاصله ها به هم نزدیک باشن، آروم آروم از هم دور بشن و در انتها دوباره آروم آروم به هم نزدیک بشن. به این آروم آروم به هم نزدیک شدن یا از هم دور شدن، آروم آروم دور شدن و میگن اسلو این اسلو اوت. حالا کدومش اسلو اینه، کدومش اسلو اوت، یا ایز اینه ایز اوته. این اول حرکت که آرومه و بعد میخواد سریع بشه میشه ایز اوت یا اسلو اوت، یعنی داره از حرکت آهسته بیرون میاد. خب ولی این که اسلو این یا ایز اینه یعنی میره داخل حرکت آهسته، یعنی داره به حرکت آهسته داخل میشه یا وارد حرکات آهسته میشه. خب این رو یادتون باشه. مبحث زمانبندی و فاصله گذاری اونقدر گسترده است که تنها با حرف زدن در موردش اون رو یاد نمیگیریم، بلکه باید کلی تمرین کنیم و کلی آزمون و خطا کنیم تا اون رو کامل یاد بگیریم. خط کنش یه خط فرضیه که از پا تا سر کاراکتر کشیده میشه و این خط کنش یه منحنیه که به شکل C انگلیسی یا S انگلیسی نشون داده میشه. معمولا خط کنش یه خط معکوس خودش داره که بهش میگن ریورسال، یعنی خط کنش به هر سمتی باشه معکوسش دقیقاً جهت مخالف اونه. این مثال رو در نظر بگیرید که کسی مثلا یه پتکی برداشته و میخواد بکوبه روی یک سطحی. پوز اولیش که میخواد بگیره بالا یه منحنی به این شکله. خب حالا ریورسالش دقیقاً یه منحنی برعکس این حرکت میشه و این وقتی اینو میکوبه یه منحنی برعکس ایجاد میکنه. خط کنش و ریورسال باعث میشه که ما یک کاراکتر قابل انعطاف داشته باشیم و این رو هم یادتون باشه خط کنش به هر سمتی باشه ریورسال اون دقیقاً جهت عکس اونه. سیلوئت یا سیاه و سفید یعنی چی؟ یعنی وقتی کاراکتر ما قراره یه اکتی انجام بده یا یه پوزی گرفته، اگر ما اون رو سیاه و سفید کنیم، مثلا کاراکترمون رو کامل سیاه کنیم و بک‌گراندش رو کامل سفید کنیم، باید ما بفهمیم که اون چه حرکتی یا چه اکتی داره انجام میده یا پوزش چیه. مثلا اگر کاراکتر ما قراره یه شاخه گلی بده به مثلا سمت مقابلش، بده یک کاراکتر دیگه، اگه از روبرو این رو بگیریم که داره این کار رو میکنه و ما سیلوئتش کنیم، ما اصلا نمیفهمیم که داره این چه حرکتی انجام میده. حتما باید سرخش کنیم و بعد این کار رو انجام بده. وقتی این حرکت رو ما سرخ میکنیم یا نیمرخ میکنیم و اون حرکت رو انجام میدیم، اگر کامل سیاه و سفیدش کنیم، کاراکتر سیاه و بک‌گراندمون سفید، اون وقت متوجه میشیم که داره چه اکتی انجام میده و این نکته هم خیلی مهمه. حرکت مخالف. وقتی یه بخشی از بدن به یک سمتی حرکت میکنه، معمولاً بخش‌های دیگه از بدن هستن که مخالف جهت اون حرکت میکنن. این یه راه غریزی برای حفظ تعادل بدنه. جذابیت.
کاراکتر ما حتما باید جذابیت داشته باشه. این جذابیت به این معنی نیست که یک کاراکتر بامزه با چشمای درشت داشته باشیم، گرچه که این کاراکتر هم جذابیت خودش رو داره. اما مثلا یک کاراکتر هیولا، یه دیو، یه جادوگر، اینها هم میتونن جذابیت داشته باشن. جذابیت رو میشه بیشتر کاریزماتیک بودن معنی کرد. و این چجوری به وجود میاد؟ این که کاراکتر ما یه بک‌گراندی داشته باشه، در موردش فکر شده باشه. این که مثلا صورتش چه شکلیه، یا نوع لباس و پوششش چجوریه، یا اکتاش چجوریه، همه اینا در موردش فکر شده باشه و بر اساس اون فکری که پشتشه، بر اساس اون شخصیتی که داره ساخته بشه. وقتی این کارها رو بکنیم، اون وقت یه شخصیت جذاب و کاریزماتیک داریم. اگر سوالی برات پیش اومده، حتما توی کامنت ها ازم بپرس و برام بنویس دوست داری در مورد کدوم یکی از قوانین انیمیشن بیشتر بدونی. اگر هم این ویدیو رو دوست داشتی، حتما لایکش کن. لایک کردن تو باعث میشه تعداد افراد بیشتری به محتوای من دسترسی پیدا کنن. ممنونم و خدا نگهدار.